آقا سلام به همه، به یه ویدئوی دیگه خیلی خوش اومدین. امروز ببین اینجا کیو داریم. سلام. دکتر بالاخره اومد پاتایا. دکتر چطوری؟ خوبی؟ مرسی، ممنون، متشکرم. چیکارا میکنی؟ خوش میگذره؟ بعد نمیگذره. آره، امروز قراره که بیشتر راجع به تو صحبت کنیم و اینکه واسه بچهای دیگه که حالا شاید ما دو تا نمیشناسن میگم بچا من دانیالم و ایشون پدرمه که بهش میگیم دکتر. من بانکوک زندگی میکنم، ایشونم بعد از مدت ها اومده پاتایا مستقره و قراره که ببینیم که زندگی ایشون توی پاتایا چطوریه و اون مدتی که ایران بوده وضعیت چه خبر بوده. دکتر آماده؟ برو بریم بریم کارت داره. خب دکتر چه خبر؟ چیکارا میکنی؟ خوش میگذره؟ خوبه، بعد نمیگذره. آره، الان اینجا کجا هستیم؟ الان اینجا اومدیم که سنترال پاتایا، اگه ببینید اونجا هستیم. دکتر میگم که این مدتی که تایلند نبودی چطور بهت گذشت؟ توی ایران آره، اول از اونجا بگو این مدتی که والا زندگی یک نواختی داشتیم، ولی چون کنار خانواده و دوستا و فامیل بودیم بد نبود. خب اما البته اونجا من ویدیو میساختم و ویدیو من خوب بودن، یعنی ویدیوهای خوبی میساختم راجع به تایلند. ولی در مجموع میتونم میگم بعدم نبود، فقط دلتنگ اینجا بودم. خب اون موقع که دلتنگ بودی چی کارا میکردی واسه تایلند؟ خب اولین کاری که میکردم یوتیوب میساختم دیگه. یوتیوب شنیدم سوراخ کردی. بچه اگه نمیدونید دکتر یوتیوبره، خیلیاتون میدونید، حالا شاید خیلی بعضی دیگه هم هستن که نمیدونن. دکتر بابام هم ایشون هم یوتیوبر تایلنده، این سوراخ کرده یوتیوب دیگه. دکتر از خبر ببین چندین ساله میشینه از اونجا یوتیوب هم میسازه، حتی میره و میاد کلا میره و میاد و کلا راجع به تایلند کانتنت میسازه دیگه که اینطور. خب چون خاطرات خیلی زیادی با هم داشتیم. درسته. تایلند از 10 سال پیش میایم، چند سالم مستمر بودیم دیگه. آره بعد که دیگه برگشتم دوباره اومدم تو دوره کرونا رفت بودم، بعد از کرونا برگشتم ایران بعد از کرونا. درسته. 2 سال خورده‌ای بودم دوباره اومدم. که اینطور. اینجوره دیگه. که اینطور خیلی خوب. باشه دکتر. خاکش خیلی گیراست. بله. یکیش خاکش تو رو گرفته که خیلی دیگه. دکتر بریم مثلا این 7 سنترال پاتایا دیگه. آره الان بیچ سنترال پاتایا هستیم، بریم اینجا. اینجا قبلا سنترال فستیوال بود. دکتر یادت اون سالایی که اومده بودی؟ الان شده سنترال پاتایا. آره بچ نگاه کن، اصلا حواسش نیست. آره دیگه بیا بریم. تو این 7 خیلی باش خاطره دارن ها. بعد اینجا دمش نکن غذا و اینجور چیزا هست. بعد اینجا پارکینگش ما میومدیم موتورمون رو یواشکی می‌کردیم این تو. الان دیگه کاغذ چی میگن نوار پیچ کردن، کسی دیگه نمیتونه بیاد. آره یادم. آره یادته. آره 7 معمولا یه صدای خفنی میده. برو جلوی ببینم صدا میده. صداشو قطع کردن. نه بابا. بیا. صدا دادن. تو جمپیا صداشو قطع کردن. صداشو قطع کردن. جدی. ولی اینجا صداش از خوبه. بازم صدا خاطر انگیزه. بیا بریم ببینیم که با این میتونیم چی بگیریم. اوکی. واسه بارهای معدودی بهمون گفتن دکتر تو 7 گفتن فیلم برداری نکنید، درسته؟ آره بعض وقتا عجیبه خیلی جاها جاهای توریستی این گیرا رو میدن الکی. توی فرودگاه پلیس ایمیگریشن که میخواد چکین رد بشی، من 2-3 بار اشتباهی فیلم گرفتم اومده وایسا بالا سر تا پاکش کنم. نه بابا. حتی میگه تو تراش هم برو تو تراش اونجا هم پاک کن که خیالش راحت. خب پلیس ایمیگریشن بزرگ زده، اگه فیلم برداری میاد زندانت میکنن. این یوتیوبر نترسی. خب بچه درینکایی که گرفتیم یکیش اینه، این آب خوشمزه است، 3200 20 بات. ببخشید که این آشغالا اونجا میبینید چون که بر خیابونی دیگه، اینا کف خیابون اینا که همه خارجی‌ها همه نشستن، این دوهاشون و اینکه این خیلی پیشنهاد میشه 20 بات. دکتر تو چی گرفتی؟ فانتا تایلندی. من خیلی دوست فانتا تایلندی. وقتی تشنتونه اینو بخوری. من معتقدم وقتی تشنتونه اینو بخوری. این آب طعم هلو توشه، یک کمی هم شیرینه ولی این کاملا فانتاه دیگه. نوش جونه. برو بزن تو کارش، بزن قدش. اوکی. خب دکتر یه تست ازش بگیریم ببینیم که ایران اومده یه چیزی میدونه یا نه. الان اینجا اومدیم ورودی اینا سنترال پاتایا و یه تست میخوام ازت بگیرم. دکتر این کیه؟ الان این خیلی معروفه تو ایران. بچه شما قطعا میدونید کیه، کامنت کنید. هلو کیتی بودین؟ بابا میگه هلو کیتی، فقط هلو کیتی رو میشناسه. این کجاش هلو کیتیه؟ این نگاه کن دندانای شیطانی داره.
این لبوبو دیگه، لبوبو مگه نشدی؟ ببین شناخته لبوبو که گفت، این لبوبه که تو ایران خیلی معروفه الان، درسته؟ الان ببین دیگه گندش در آوردن ایران دیگه. میدونستی که لبوبو رو یه تایلندی معروف کرده؟ لیسا خواننده بلک پینک که خیلیاتون میشناسیش، اون اولین بار لبوبو رو آویزون کرد توی سری تبلیغات و اینجور چیزا انجام داد کل دنیا. حالا ببین ما از کی ما الان مدش تو تایلند دیگه رفته، حالا شما نبینیشون گذاشته، ولی کلا مد الان لبوبو تو تایلند رفته، در صورتی که الان تازه تو ایران مد شده. آره اصلا دیگه خاص شده. برو بریم ببینیم اینجا بهمون گیر میدن یا نه که داداش نه یا داداش رکورد نکنه. اینجا نه کار ندارم. آها راستی یه چیزی باید بریم نیمم پیدا بکنیم. همین نیمم پیدا میکنیم. خب دکتر من یه سوالی ازت دارم. بله تو حالا یه چند ماهیه که اینجا هستی. موضوع اینه که قیمت‌ها به نظرت چقدر تغییر کرده؟ قیمت‌ها تغییری داشته؟ راحت بگو. والا تو تقریبا 90% هیچ تغییر نداشته. تو 90%. چقدر جالب. تازه آخرین بار من یادم تو کرونا حتی اینجا بودی که قیمت‌ها خیلی ارزان‌تر شده بود. الان پس از کرونا انتهای کرونا اینجا رفتم. خب کرونا تموم شده بود. ولی قیمتا میگم 90% واقعا سر جاشه. 10% تغییراتی داشتیم. مثلا من شکر رو مثال میزنم، تو ویدیو خودم هم شکر رو مثال میزنم. خب مثال بزن. دقیق یادم اون 22 بعد بود، الان شده 27 بعد. 27 بعد ها. 5 بعد گرون شده. 5 بعد گرون شده. همین. اون قهوه ها هم فکر کنم موقع که رفتی همین قهوه 7 14 بعد بود، الان شده 15 بعد. آره 14 بعد. الان 15 بعد. یه بعد. چیزم برنجم بعضیاشون همون قیمتن، بعضی یه برنج معطلی هست کیسه نارنجیه. درسته. اون بعض وقتا دیدم 20 بعد جابجا میشه. ولی دوباره برمیگرده. نمیدونم چرا. چه اینطور؟ مثلا انگار کم و زیاد میشه. همین. باش. تا رو پله برقی هستیم و میدونم جای مناسبی نیست و من همیشه خوراکم سوالا رو جایی بپرسم که جای نامناسبه. آقا من میگم که نظرت راجع مردم تایلند چیه؟ تغییراتی راجع مردم تایلند دیدی؟ مردم تایلند رو نمیتونم بگم چون که من پاتایا اومدم. یه نظر شخصی تو بگو. تو بانکوک بودم. اوکی، نظر خودت راجع مردم پاتایا، چون که قبلا پاتایا زندگی کردی الان پاتایایی. یه مقدار زبل شده. آها بگو راحت همه این صحبت‌ها رو بکن. نظرتو بگو. قبلا پاتایایی توریستا رو خیلی به خاطر خودشون انگار دوست داشتن. درسته. انگار مثلا از اینکه خارجی از اینکه توریست هستی، از اینکه غریب پرست بودن، غریب دوست بودن، اینجوری برخورد می‌کنن. ولی الان یه مقدار به نظر پولکی شده. خب چی دیدی که فکر می‌کنی دیگه اینجوری نیست؟ نه اینو باشه اوکیه، اونو بعدا میگی. الان چی دیدی که فکر می‌کنی اینا اینجوریان؟ مثال بزن. یا مثلا از چه لحاظ مهربون نیستن، لبخند ندارن، پولکی شدن؟ چی منظورت از این لحاظ؟ باور کن حس کلیشو میگم، نمیتونم بگم دقیقاً کجا متوجه شدم. ببین یک چیز کلیه، یه حسیه کلا. دقیق نمیتونم بگم اینجا متوجه شدم یا اونجا متوجه شدم. توی این 2 ماه 3 ماهه نمیدونم حالا 2 ماه نیمه، ببین یه حس کلی بهم میگه از برخوردها که برخوردهاشون مثل اون قبلا اینقدر صمیمی نیست. بازم حالت صمیمانه داره ولی یه مقدار به نظر کمتر میاد. میگم حس کلیه. و یه مقدار دختراشون لااقل متوجه شدم توی برخوردهای هم تو معمولی سلام علیکم معمولی انتظار دارن یه پولی خرج کنی یا پولی بهشون بدی. نمیدونم من این حسو دارم. آها اوکی، حداقل تو این حسو داری، درسته؟ نسبت به قدیم. اوکی درسته، دمت گرم. اینم نیم. چطوری عزیزم؟ خوبی؟ چه خبر؟ خوش میگذره؟ واسه خوش نکن اینا کافه گرفته نشسته اینجا. برو بریم نیمم از اینجا ورش داریم با خودمون ببریمش و برو بریم ستایی ببینیم که این ورا چه خبره. من همیشه اینو میگم تو تایلند انقدر فود کورتاش باحاله، اصلا شما دیگه احتیاج نداری بری رستوران، میتونی بری همین بغل غذا بخری. بریم بشینیم اینجا آره فود کورت تنوعش زیاده و همه چی هم داره و قیمت هم الکی گرون نیست. چند تا سوال ازت دارم. اول اینکه با چه ویزایی تونستی بیای تایلند؟ الان نظرت راجع به ویزا چیه و با چه ویزایی اومدی؟ یه ویزای 6 ماهه مولتی گرفتم اومدم. خب که قیمت ویزام حدوداً 180 یورو هستش. 180 یورو. حتی مشخصات شرایطش من توی ویدیو خودم گفتم و قرار بیشترم بگم، ولی اینم بگم که باید 500 میلیون تو حسابتون حدوداً 3 ماه باشه. یعنی تمکن مالی احتیاجه. بقیه‌اش همون ویزای توریستیه. تو با بازنشستگی هم میتونستی بیای. چی شد که با بازنشستگی نیومدی؟ ویزای بازنشستگی والا یکم سختگیر شده بودن اون موقع که من می‌خواستم بیام تهران. خب بعد مبلغی هم که با تمکن مالی بود خیلی زیاد شده بود دیگه. درسته. به نظر من نمی‌صرفید. ولی الان که اومدم اینجا با اطمینان بهت میگم ویزای 6 ماه تو ویدیو خودم هم گفتم الان میگم
اصلا ارزش نداره. برای که 2 بار شما باید از کشور خروج کنی، درسته. از تایلند خروج کنی دوباره برگردی، هم خسته میکنه آدمو، هم هزینه داره، همین که نمیارزه. شما همون 2 ماه بیای برگردی ایران، بعد 2-3 ماه برگردی دوباره بیای، همون مقدار میشه. لزومی نداره این آدم خودش خسته کنه و استرس به خودش وارد کنه. به چیز بهم بگو، هزینه‌های ماهانت بهم بگو چقدر معمولا خرجت میشه و برآورد هزینه کردی؟ اول که خونه تو ماهی چند گرفتی؟ همون کرای خونه، اجاره خونه به نظر من بیشترین مقدار پول مصرف میکنه توی تایلند، به خصوص لااقل پاتایا. اونم دیگه ما خودت بودی دیگه، با چک و چونه و با هزار دنگ و فنگ یه کسی پیدا کرد کندویی که اصلا جذابه، ولی مثلا فضاش خوبه، ترتمیزه، ولی دور از شهره، تو جامتیان انتهای تای جامتیانه. آره واقعا. این که 6.5 گرفتیم، یعنی ما 6500 با چونه با پول آب برقش به حساب به پول ایران میگم که دیگه دست همه بیاد 25 میلیون میشه ماهی. به نظر من زیاده. برای یه نفر خورده‌ای بعد شد دیگه یه نفر 25 میلیون و نمیشه 2 نفر هم توی زندگی کرد، مگه اینکه زن و شوهر باشن، وگرنه 2 تا رفیق هم انقدر جا نداره. 2 تا رفیق که شب تو بغل هم دیگه بخوان که یه دونه تخت داره. آره نه، چون یه اتاق خواب شیشه‌ای داره که فیک اتاق خواب نیست، آشپزخونه‌اش بد نیست، اونم البته کوچولو، خیلی تنها چیزش که خوبه همین استخرش و سالن جیم و این چیزاش خیلی خوبه. ولی کلا گرون به نظر من در میاد. درسته. وضعیت خورد و خوراک و هزینه ها و اینجور چیزا چطوریه الان؟ ببین هزینه وضعیت خورد و خوراک خوبه، یعنی تایلند واقعا ارزونه، واقعیتیه. موضوع اینه که همین میخوام برسیم. اگه توی کشور دیگه الان داشتیم مثلا اسپانیا چه من بودم دیگه، خیلی کشورها بودم، اصلا قابل مقایسه نیست. یعنی یا باید ایران بمونی یا اگه بخوای خارج از ایران بمونی تایلند یه جور جاییه که خیلی دیگه. خوبه. ترکیه هم بچه‌ها رفتن، خودم هم قبلا رفته بودم، واقعا گرونه. تایلند خوبه، چه بیرون غذا بخوری چه تو خونه، باز قیمتا پایینن، ارزون در میاد، اصلا قابل مقایسه نیست با حتی اجاره‌ای که میدی. اجاره من میگم زیاد سنگینه، حتی پول آبم روش اون اجاره هم به پول ایران خیلی گرونه. آره دیگه. خب ولی در صورتی که اجاره ماهی تو الان ماهی چند دلار داری میدی؟ 250 دلار داری میدی دیگه. خونه با استخر، با جیم، با محوطه، لب دریا، همه اینا رو داری میدی. ما این 250 دلار کجای دنیا به غیر از تایلند، حالا ایران به کنار؟ هیچ جا. ایرانش هم اصلا نیست. ایران چون که تو اصلا این شرایطو نداره. اصلا این شرایطو که نداره. اصلا حالا به زندگی میکنن تو ایران میشه لاکچری. آره اصلا صحبتمون راجع به ایران نیست. راجع به این آقا اوکی ایران همه چی مشتی، قیمت ارزون، اوکی. شما به خارج از ایران کدوم کشور دیگه میشه همش کاری کرد؟ فرقش کشوری که آره نمیشه هیچ کاری کرد. شاید کردستان عراق، شاید دقیق یادم چون بودم اونجا، ولی یادم نیست که بازم این شرایط رو میشه اجاره کرد، نمیدونم. آره ولی شاید اونجا ارزون بود. شاید میتونست اونجا ارزون باشه. آره خب اینه که اونجا همه سیویل پارتیه. سوال دیگه، غذای تایلندی مورد علاقت چیه؟ غذا تایلندی قرار باشه بخوری چیه؟ اولیش کامانگای، دومیش یه غذا اسمش خیلی سخته، چی بهش میگم؟ گراپانوئا تازه خیلی سخته گفتن. آره سخته چون که خب زبان آبای خاص زبان تایلندی با گوشت گاو درست میشه. بله. و با ریحون و گوشت گاو و ریحون خیلی خوشمزه. آره اینا غذای تایلندی. کاپادگای هم خوبه. کاپاد هم خوبه. آره کاپاد هم خوبه. حتی اون گایتاد هم که همون موقع سخاریه دیگه. آره دیگه گایتاد یعنی موقع خیلی خوشمزه است. اونم خیلی خوبه. بیا اینجا ببین چیا داریم ما. و اینجا املته، این املت سوسیس و تخم مرغ، اینا برنج و اینا رو مثلا میشه خورد. این با میگو دیگه پیشنهاد میشه. 55 بعد 45 بعد کمی دکتر قیمتش اینجا بالاتره ولی اوکیه. برو بریم تو کارش. آره به نظر من خوبه. برو بریم اینم غذای ما تخم مرغ و سوسیس، برو بریم تو کارش. دکتر چیکار داری میکنی؟ طبق معمول داری ولاگ میگیری، 24 ولاگ میگیری دیگه. برو بریم واسه دکترم غذا سفارش میکنم. غذا چی احتیاج داری؟ من کامانگای میخوام. کامانگای بریم واسه کامانگای. برو پیدا کنیم. خب اومدیم اینجا هم غذای دکتر رو بگیریم. آقا من این غذای کامانگای خیلی دوست دارم، ولی خدایی نگاه کن برنج چقدره. آخه این برنج برای جوجه هم کمه. من بعد بهش گفتم مثلا ساندویچ هست تو ایران میگیم 2 نونه بگیر. گفتیم 2 برنجش کن. چطوری میگی؟ بچه تو تایلند میتونید هر غذایی و کلمه پیسک یعنی اسپشیال و خاص. یعنی یه جورایی زیادتر از حالت معمول. خب و میتونی مثلا بگی کلا اگه بگیم پیسک
یعنی کل غذا رو واسم بیشترش بکن، یه مبلغی هم اضافه تر میگیرن. ولی اگه بگی کاو پیسه، یعنی فقط برنجش رو واسم خاص بکن، برنجش هم میشه 2 برابر. ببین چقدر شد غذا. هنوز چیزی حاکی نشده. غذای برنج تایلندیه که 55 بعد بود شد 65 بعد با برنج اضافه. دکتر برو تو کارش. Thank you. من حیف شد اون غذای تایلندی کاوسوی دکتر ندیدم، ولی کاوسوی سفاری فقط می‌خواستم یه چیز سفارش بدم بخورم که بتونم ولاگ بگیرم. و اینم دکتر غذای کاماگا، اینم غذای نیمه نیاکو چه خوشگله ظرفش دکتر نه از این ظرفای ژاپنی داره. نیم همیشه همه چیزا رو کیوت سفارش میده. تو به چیز باحال بهت نشون بدم. ببین اینا رو دیدی؟ اینا رو چیز میکنن، از اینا میگیرن. تو ایران یه دختره همه جا هست. هیچ رقم برش نمیداره. توی اینجا بر میداره میاد اون بالا، چنگکش انقدر شله وقتی میاد این بالا یهو تکون میخوره میندازتش. همون دیگه. حالا نه تو ایران اصلا کلا برش نه، تو اینجا حتی برش هم میداره که مخ تو بزنه. ولی یه نفر فکر خوبی پیدا کرده بود، دستگاه رو گرفته بود تا این میکشید بالا، دستگاه رو میکشید این همون لحظه تا نیومده بالا پرتش میکرد میافتاد اینجا. دستگاه رو میگیره. آره دستگاه اینجوری میگرفت یه تکون محکم به دستگاه میداد. اینا همون لحظه چنگک پرتش میکرد، چون که چنگک میاد میگیره میاد اینجا که میخواد حرکت بده پرتش میکنه. خب بعد این اومده بود گرفته بودش، آره اینجا منتظر میمون، چنگک میومد میکشیدش بالا قبل از این، چون که تا موقعی که میخواد بکشه بالا هنوز سفته. سنگینه. این نه حالا این دستگاهش سفته، ما رو اون صابون یه اینجوری میکرد همون لحظه چنگک پرتش میکرد تو اینجا میرم کلی از این جنس سرشه. واقعا یه فکر مال این کشور اونم چینی و آسیایی بود. داره او هر توکنش هم 250 بات سامورای هستی پات نه روش 250 بات باید رسما بدتش. بله 250 بات بدی ممنون، توکناش 10 باتی 10 باتیه داداش. چی فکر کردی بیا بریم بابا ولم کن. یه سوال ازت میکنم ببین جوابی داری، یعنی ببین نظرت چیه. اولین چیزی که وقتی که اومدی تایلند یا فهمیدی که من دلم واسه این موضوع تنگ شده چی بوده؟ یعنی این سری که اومدم. آره دیگه این سری ما اصلا همش صحبتمون راجع به این سریه. حالا این سری که اومدی اولین چیزی که دیدی گفتی من دلم واسه این تنگ شده. مثلا راهنمایی ممکنه دریا باشه، مثلا بگی وای من دریا دیگه بود. خب چی بود؟ چی مثلا مهربونی مردم بود، غذا بود، دریا بود، برخورداشون واقعا برخورداشون بود. برخوردای از تو خود فرودگاه حسش میگیره آدم. گفتم چقدر برخوردها فرق میکنن. برخوردها فرق میکنن. خیلی مهربون. بعد احساس کردی که دلت برای این برخوردها تنگ شده بود. خوش برخورد، خیلی برخورد خوب داشتن. من دلم واقعا احساس کردم تنگ شده بود. جالبه. اوکی خیلی هم خوبه. دکتر این برند چیزه؟ های اسکوله. برند های اسکول از برندهای مورد علاقه منه. مال تینیجراست دیگه. منم که تینیجر نیستم ولی خودمو دوست دارم بچسبونم به تینیجرها. درنچه از همچین برندی استفاده میکنم. قیمتاش اوی انداختمش کوکوپرو. بابا خود این تیشرت یه جور. دکتر درستش کن. دکتر تو پدری منو نجات بده. تو این گندی که زدم منو نجات بده. ببین بچه یه پدر اینجوری همیشه نجات میده. آفرین. گفتم من غلط کردم. بفرمایید. فقط بذار یواشکی قیمتشو از این وریه ببینم. میخوام قیمت تو بچه 590 بعد. یه کمی گرونه که گرونه دیگه ولی خوشگله لباساش. و اینکه برند مورد علاقه من خیلی از شوا لباساشو دارم. تخفیف‌های خیلی خوبی میخوره، مثلا یه 200 خورده بات میده و اینکه فوق العاده برند خوبیه و من خیلی دوست دارم. دستمالم. آره دستمالش مثلا داره های اسکول، هدبند، دستمال، جوراب. تو به بسکتبالش ببین چه باحال سبز دیگه دست نزنی خیلی باحاله. احتمالاً واسه خیلی‌ها سواله که چرا من بهت میگم دکتر. تو اولی که خود دکتر مدرک آزمایشگاهی داری درسته؟ آره ببین ما تو مقطع فوق لیسانس یه مدرکی به ما میدن در وقتی که کار میکنیم. درسته. یه مدتی به نام دکترای حرفه‌ای بهش میگن. درسته. یعنی مسیر پزشکی رو طی نکردیم ولی مسیر کل آزمایشگاه رو طی کردیم. کارت هم پزشکی بوده دیگه، آزمایشگاه دیگه. آزمایشگاه پزشکی. آزمایشگاه پزشکی. ولی می‌دونی اینا هیچ کدوم واسه من مهم نیست. و من چرا بهت میگم دکتر؟ من برای این بهت میگم دکتر چون که دکترای پاتایا رو داری و ما خودمون میدونیم چرا دکترای پاتایا حرفه‌ای پاتایا سوراخ سنبه‌های پاتایا رو داره. بابا یادت بچا تنها دلیلی که من داره بهش میگم دکتر فقط بخاطر دکترای پاتایا رو داره. هر سوالی راجع به سوراخ سنبه‌های پاتایا داره ازش بپرسید بلده، مطمئن باشید. ولی خدا شکر چند نفر ما درمان میکردم این موقع. آره نه میدونم، من میگم مخالف نیستم، من میگم میتونی آره نکردی خیلی دکتر دارو این چیزا، ولی میگم واسه من این موضوع یه چیز دیگه است.
دکتر یه سوال دیگه که هست اینه که به نظر تفاوت مردم ایران و تایلند تو چیه؟ انقدر تفاوت دارن که یکیشه نمیشه گفت. فقط میتونم بگم از احساسی با هم نزدیکن، یعنی احساسات میفهمن. آره منم اینو خیلی قبول دارم. یکی دیگه شو که من خودم بگم اینه که فقط احترام به بزرگتر خیلی حالیش میشه. ببخشید حالا شما بگو. تفاوت‌ها زیادن ولی چیزایی که نزدیکه میشه. یکی تفاوتاشو بگو. یکی دو که خیلی احترام هم من فکر می‌کنم که تفاوتش اینه که آرامشی که دارن خیلی فرق میکنه. یعنی آرامش مردم تایلند بیشتره قطعاً. او از همه دنیا. اون از همه دنیا از همه دفعه مختص ایران. مگه نه سوئیس معروف‌تر هم است. ما خودمون صحنه اینه که طرف دیدی که سوئیس دوچرخه رو پرت کرد، دوچرخه بچه رو پرت کرد. بچه رو چرا تکیهش داره به مغازه؟ مثلا اینجا آره تو تایلند اتفاقی نمیفته. اگه بخواد همچین اتفاقی موقع بیفته اون آدمه داستانه. ولی معمولا به طور معمول اصلا تایلندی اصلا نمیدونه که باید یه چیزی میشه پرت کرد. میدونی منظورم چیه؟ آدمای خلاف اونجا چیزاش خب همه کاری میکنن، مثلا جوون اونجا چیزا. ولی یه تایلندی اصیل معمولا اصلا ذهنش هنگ میکنه. خب چرا بد رفتار کرد؟ دکتر سوال. بچه‌ها به خاطر بلک دهنش سرویس کردن دکتر سرویس کرد. به نظرت سختی‌های زندگی تایلند چیه که کسی که مثلا تو ایرانه یا توی تایلند نیست نمیبینه؟ من توی یه دونه از اون ویدیوهام اینو خیلی خوب مطرح کردم، یعنی مفصل و چیز. مخصوصا اوایلش وقتی میای خیلی به نظر همه چی سخت میاد. یکی از دلایلش اینه که نمیدونی چی به چیه، قوانین نمیدونی، چیزشون فرهنگاشون نمیدونی، بعد ممکنه کارهایی بکنی که اشتباه در بیاد. اولین مسئلهش اینه، سختی این که مسیرها رو نمیدونی، جایی که مثلا میخوای چیزی بخری، اینا همه اولش خیلی منظورت شروع زندگیه؟ شروع زندگی حتی برای مسافرت. حالا کسایی که با تور میان، خودی که با تور میان با تور میرن. درسته. ولی به صورت خود تکی سفر میکنی، اولین سختیش همینا هستن. نمیدونی چه غذایی بخوری، نمیدونی چه رفتاری باید با مردم بکنی، مردم چه رفتاری با تو میخوان بکنن، کجا بری، حادثه رو بلد نیستی. بعد میگم قوانین از همه مهمتره. شما نمیدونی که اگه یه سیگار یه جایی بکشی که نباید بکشید، اینجا همه چی قانون اینا رو خیلی سختگیری میکنن که بکشی یه جریمه سنگین مثلا 5000 بعد ممکن بیفته تو گردنت. پس اینجاست که پیجای اینفلوئنسری مثل ماها دیگه خیلی کمک کننده هستن. قطعا پس ما خیلی کمک کننده میتونیم باشیم. درسته؟ چون که ما اطلاعات میدیم، کمک میکنیم، مصور صحبت میکنیم، ولاگ درست میکنیم، تو اینستاگرام، تو یوتیوب هر روز استوری میذاریم راجع به اتفاقا، راجع به قوانین اگه عوض میشه یا هر چیزی میفته، ما معمولا خیلی زود خبر میدیم. ماها خیلی خوب میتونیم کمک بکنیم که این مشکل رو حل بکنیم. درسته؟ اصلا کلا یوتیوب، اینستاگرام باعث شده که خیلی دیگه اون اشتباهاتی که مثلا اون زمان ما کردیم، یادت چقدر ما سختی میکشیدیم؟ بابا اصلا چیزی نبود، نمی‌دونیم بعد کی بریم، کجا بریم، چیکار باید بکنیم. ما تو سفر اول مثلا نمیدونستیم رستوران ایرانی وجود داره. سفر دوم شانسی اومدیم یه رد شدیم محله ایرانی‌ها هست، اصلا اینجا اصلا نمیدونستیم. ولی الان همه میدونن همه چی. همه آدرس. خیلی وقت ایران نبودم ولی تو الان ایران بودی دیگه و راجع به تایلند هم کانتنت می‌سازی، درسته؟ ایران اولین چیزی که اسم تایلند میاد، مردم ایران و حالا کلا برابکس ایران به چی فکر میکنن؟ دختراش دیگه. متاسفانه فقط چه طرز فکری، حالا جدا از دخترا که میدونن، چه حسی به تایلند داشتن یا چه دیدی؟ مثلا تو میگفتی آقا من یوتیوب مثلا راجع به تایلند درست میکنم، چه فکری راجع بهت داشتن؟ چی ازت میپرسیدن؟ همش راجع به همین پاتایا میپرسن و دختراش که مثلا اوضاعش چطوره، تحویل میگیرن نمیگیرن، دوست میشن نمیشن، قیمت ها هنوز چطوری؟ قیمت نه، بیشترشون میگم اونایی که ندیدن اصلا تایلند رو، همینا رو فقط شنیدن، بعد همش میگن برام بگو، راست میگن مثلا دخترها میان تو خیابون باد حرف میزنن، مثلا راحت با دوست میشن. همش از این سوال من میگفتم آره مثلا تو چیزی هست تو اینا. یعنی مثلا ما با این تیپمون ما رو تحویل هم میگیرن، گفتم آره چرا که نه، حتما تحویل میگیرن. آره بابا حتما بچا میبینید تحویلتون میگیرن، مشتی هم تحویل میگیرن. ماشاءالله بچا ایران خوب خوشتی مشتی ان، اخلاقشون خیلی خوبه و تایلندی‌ها هم این موضوع رو میفهمن. دکتر الان دیدشون نسبت به ایرانی‌ها چطوره؟ ببین نسبت به قبل و نسبت به الان. راستش دیدشون خوب نیست. جدی میگی؟ چرا؟ من 2-3 بار این سری متوجه شدم وقتی میگیم ایرانیان مکسی میکنن، یک کمی هم گاز میگیرن. نمیدونم شاید این بانکوک اینجوری نیست. یعنی من بانکوک همچین حسی نکردم. من این حس اینجا دارم. یعنی الان من بعض وقتا میگم خوبه نگم ایرانی هم، چون که حتی به قول یکی از دوستان میگفت کمک هم کرده
یعنی رفته کمک کرده به یه خانمی، بعد که گفته ایرانی یارو ول کرده رفته کمکش کرده. یعنی اینقدر نه بابا چقدر متاسفانه من این سری این حسو دارم و خیلی وقتا ترجیح میدم نگم کجاییم. خب دلیلش فکر می‌کنی چی میتونه باشه؟ من فکر می‌کنم فقط رفتار ایرانی‌ها یا اخباری که از ایران میرسن خیلی آفرین. من فکر مهمه. می‌کنم دلیلش اخباریه که میرسه. توی مثلا من حالا تنها چیزی که مثلا بچه‌ها حالا توی پاتایا می‌بینم این اتفاق میفته واسه من میفرستن، یه نفر مثلا اخبار مسائلی که تو ایران اتفاق افتاده رو فرستاده واسش و گفته این چیه، چی شده، وضعیتتون چرا اینجوریه، چرا انقدر مشکل داره فلانه. یعنی من بیشتر این چیزی که دیدم این شکلی بوده. من فکر می‌کنم اخبار میتونه تاثیر داشته باشه. دلیل منطقی هم فکر می‌کنم برای شما اونم که با ایرانی دیگه نیست اینجا، ایرانی کمه. خب اینا چطور میتونن وقتی ایرانی نمیشناسن روش نظر بدن؟ یه مدتی بود که ایرانی بیشتر میومد قبل از اینکه دلار خیلی گرون بشه، خب اصلا نمیشناختن. الان چطوریه که ممکنه با وجود ایرانیا بیشتر بخوان راجع به ایرانیا موضوع بگن؟ تنها چیزش میتونه اخبار باشه یا سوشال مدیا که همون نهایتا اخباره دیگه. اخباره. سوشال مدیا همون اخباره. والا به نظر من وجود بچه‌هایی که اینجا هستن خیلی نمیتونه تأثیری گذاشته، چون کمتر دیگه دارن میاد و وقتی مثلا نیست، الان من ایرانی هیچ نمیبینم و وقتی که کمتر باشه چطوری ممکنه یه تایلندی بتونه راجع به ایرانی نظر بده؟ قطعا سوشال مدیا و اخبار میتونه باشه. حالا بچه شما حتما کامنت بذارید، نظرتون رو بگید یا از تجربه یا خاطراتتون و نظرتون راجع به این صحبت ما هم بگید. دمتون گرم. Pero estoy pensándote, con otro imaginándote. Voy a sacar a bailar a la que esté sola, solita. Juro que esta noche el mal de amores se me quita. خب دکتر دست درد نکنه، مرسی که امروز تو این ویدیو هم بودی و کارت واقعا درسته. بچه دمتون گرم، مرسی که این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردین. یادتون نره که اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک، اگه جدید هستین چنل رو سابسکرایب بکنید و زیر این ویدیو میتونید کامنت بذارید، نظرتون بگید. اگه سوالی از دکتر دارید میتونید بپرسید، قطعا میاد جواب میده. من مجبورش میکنم بیاد جواب بده و اینکه آره حتما جواب بده. و اینکه دمتون گرم، توی ویدیو دیگه میبینیمتون. دمتون گرم، مرسی، فعلا خداحافظ.